بگذار از حجابم بگویم، بگذار از حجابم بگویم که مرا همچون گوهری درون خود جای داده است. بگذار از تاجی بگویم که خداوند برای حفظ شرف و آبرویم بر سرم گذاشته است. بگذار از حجابم بگویم که فطرت انسانیم را نگه داشته و از عریانی حیوانی مرا دور نموده است. من به حجابم افتخار می کنم، به حجابم افتخار می کنم، چون حجابم تنها قطعه پارچه‌ای نیست که بدنم را پوشانده، بلکه سپری است که با آن تیرهای نگاه‌های هرزه را بی هدف گذاشتم. من به آن افتخار می کنم، زیرا مرا در اصلاح جامعه‌ام سهیم نموده است. بگذار بگویند از عقب ماندگی زنان با حجاب، بگذار به عریانی حیوانی خود افتخار کنند و آن را پیشرفت بدانند. من یقین دارم که جز مهر نادانی چیز دیگری بر عقول خود نمیزنند. بگذار ببالند به عریانی که نام آن را آزادی گذاشتند. من از پشت پرده های حجابم به اسلامم میبالم و میدانم که اسلام جز بزرگداشت من چیز دیگر نمیخواهد. آنان نمیدانند که از پشت پرده های حجاب شیرزنان تاریخ اسلام چه افتخاراتی را که نیافریدند، چه انسانهایی را تقدیم به جامعه ننمودند. در لابلای سطور تاریخ زنانی را میبینم که قلم از وصف عظمتشان ناتوان است. بگذار هرچه میخواهند بگویند، من به حجابم میبالم. دنیا هنوز نام حقوق زن را نشنیده بود که زنان تاریخ اسلام قله‌های ترقی و پیشرفت و عظمت را فتح نمودند. بگذار به صراحت بگویم که من بی‌حجابی را آزادی نمینامم، من بی‌حجابی را پیشرفت نمیدانم. بگذار بدانند که الگوی من زنان بی‌حجاب نخواهند بود. بگذار خود را فریب دهند، بگذار کالای تبلیغاتی شدن زنان را به نام آزادی معرفی کنند، بگذار بی‌بند و باری را پیشرفت حساب کنند. من به حجابم میبالم، چون میدانم و یقین دارم که با حجابم میتوانم بهترین دختر برای پدر، بهترین مادر برای فرزند، بهترین همسر برای شوهر و بهترین خواهر برای برادرم باشم. و در آخر میگویم که من همانم که با دست راستم گهواره را و با دست چپم دنیا را به لرزه در خواهم آورد. من به حجابم میبالم.